بسم الله الرحمن الرحیم. ویو ساید بای ساید که پالو با پالو نشان بده. وقتی که ما دو فایل داشته باشیم میخوای که اردویش مقایسه کنی دایی چی است دایی چی هستن و میخوای پالو با پالو ببینی باز از چی استفاده میکنی؟ از ویو ساید بای ساید. مثلا ما یک دو فایل دارم باشه که یک دو فایل باز کنیم. فایل نه یکی این فایل باز میکنیم و یکی هم زیاتر دو وقتا استفاده میکنیم که تقریبا دو فایل یک چی باشه اسکی باز شما سکویدی فایل داریم یکی به نام report 2016-2 و یکی report 2016 تقریبا مشابه فایل هستن. حالا من مقایسه‌اش میکنم میبینم پالو با پالو که چقدر چنجز چقدر تغییرات داره. باز میاین در ویو چی رو کلیک میکنین؟ ویو ساید بای ساید. این هر دو فایل پالو با پالو بر نشان میده که این فایل است یکی این فایل است. باز وقتی که یک سکرول میکنی یعنی پایین و بالا میبری دیگه هم چی میشه؟ پایین و بالا میره تا که همقسم منظم پایین بری ببینی مقایسه کنی که دی چی است و چی هستن. میره میگه ویو ساید بای ساید که پالو با پالو نشان بده. فهمیدی اشمش؟ باز وقتی که یکش اسکرول میکنی دیگهش هم اسکرول میشه. اگر میخواستی که نشه اسکرول وقتی که یکش اسکرول میکنی دیگهش اسکرول نشه. باز میای در اینجا در کجا شد باش که اسکرین شکلان کنه اینی آپشن کتشون کلیک میکنی. حالا کلیک است تیار ایره پاس میکنی. وقتی که ایره پاس کردی باز وقتی که چی میکنی اسکرول میکنی دیگهش اسکرول نمیشه. هر یک اسکرول میکنی باید جدا جدا اسکرول کنی یک جای نمیشه. وقتی که پاس کلیک کردی باز اون پاس میشه. مثلا اگه ایره ما پاس دوباره کلیک کنیم باز وقتی که اسکرول میکنی چی میشه؟ یک جای اسکرول میشه. فهمیدین؟ ویو ساید بای ساید پالو با پالو نشان میده و یکی اسکرول وقتی که یکش اسکرول میکنی دیگهش هم اسکرول میشه. ریست ویندو پوزیشن که از پوزیشن ویندو رو ریست میکنه. باز کی رو پاس کنیم پوزیشنش مثلا این قسم هستن پس میخوای کی را ریست کنی به حالت اولیش بیاری باز میای از چی استفاده میکنی؟ از ریست ویندو پوزیشن یا اسکرینش خورد کلان باشه باشه مصرف شد. پوزیشن ویندو رو پس ریست میکنه کلان شد پس ریست کو ریست میشه این ریست میکنه. فهمیدین ایرا؟ بعد از اون سویچ ویندو وقتی که چندین فایل اوپن کرده باشی مثلا حالا چند فایل اوپن است؟ دو فایل است. این یک نیو رو میگیریم که 3 تا شد. در فایل نیو رو کلیک میکنیم چند تا ویندو شد؟ 3 تا. حالا کدام یکش است؟ یعنی داکومنت 2 هستن. اگر چنج میکردی از اینجا چنج میشه مثلا این رو کلیک میکنی یا این رو کلیک میکنی از اینجا هم میتونی که در ویو بیای ویندو کلیک کنی این چند تا اوپن است؟ 3 تا. هر یک کلیک کنی عموم اینجا میای از اینجا میتونی و از اینجا هم میتونی. این رو میگه سویچ ویندو. و بعد از اون مکروز است. مکروز امروز نمیخوانیم صبح یا دیگه صبح میخوانیم. اینی منیو که است این منیو یک سافتویر است که ما در کامپیوتر اینستال کردیم به نام اینی ابی فایند ریدر. از این خاطر اینی منیو اضافه شده. بعضی منیوز بعضی سافتویرها رو که اینستال میکنیم کتشان اضافه میشه. مثلا که این سافتویر اینجا اینستال هستن به نام ابی فایند ریدر. کجا شد؟ اینی میبینین اینی نشان و اینی نشان یک چیز هستن. از این خاطر اینی منیو اینجا اضافه شده. اگه این سافتویر نباشه بازی اضافه نمیشه. در کامپیوترهای شما یا در این کامپیوترها که هستن این سافتویر نیستن از این خاطر اینی منیو هم نیستن. اینی منیو به خاطر چی هستن؟ وقتی که میخواستی که یک عکس مثلا یک ورق باشه او را تو اسکن میکنی اسکنر یک ماشین هستن که هر ورقی که میخوای در کامپیوتر بیاری باید دوبانی باز اینجا میای. خوب باز به شکل عکس میاد. مثلا یک صفحه هستن اگر در موبایل عکس بگیری او چی رقم میشه عکس واری میشه نه. باز اگر او را میخواستی که در ورد بیاری تا که در خطش تغییرات بیاری باز این سافتویر که شما را کمک میکنه. حالا این سافتویر اینستال است از این خاطر اینجا هستن. اگر اینستال نباشه نمیاد. او کامپیوتر نیستن نمیاد. فهمیدین؟ دیگهش از تل می چی کار میکنه؟ وقتی که کدام کاماند از میخوای پیدا کنی یا ایجا پیدا کردن نمیتونی فقط اینجا نوشته کن. مثلا چی را میخوای؟ مثلا میگم که هیدر این فوتر را میخوای. هیدر فوتر سعی که فرانت فرست پیج آمد اد هیدر آمد کلیک کن کدام هیدر را میخوای از اینجا هر کماند که اینجا نوشته کنی وقتی که پیدا کردن نتونسته در منیوز فقط اینجا نوشته کن راستن خودشان میاد. این را میگه تل. فهمیدین؟ و من اللهی